سلام دوستان عزیز، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان امروز براتون این شلوار پیشبندی رو آماده کردم که برای سن 1 تا 1.5 سال مناسب شده. برای بافت این شلوار پیشبندی از 2 تا کلاف 100 گرمی مارک ناکو استفاده کردم، از 2 تا دکمه استفاده کردم و میل شماره 3.5. بافت این شلوار بافت ساده و بافت کشباف هستش. شما در این قسمت یاد میگیرید که جیب رو چطور بدون درز این قسمت رو ببافید و همچنین یاد میگیرید که بغل شلوار رو به این صورت با استفاده از قلاب ببافید و مثل این شلوارهای ورزشی حاضری بشه. و این قسمت ها کم کردن داره که همه رو براتون توضیح دادم. امیدوارم که شما هم ببافید و لذت ببرید. دوستان عزیز، اگر از این بافت خوشتون اومد کانال من رو سابسکرایب کنید، عضو کانالم بشید و چون که من هر هفته براتون سعی میکنم هر هفته، بعضی اوقات هم 8 روز 9 روز طول میکشه که یک لباس کودک رو چه دخترانه چه پسرانه رو براتون آماده بکنم و میتونید در کانال من لباسهای کودک رو به روش ساده یاد بگیرید. خب اگر حاضر هستید با هم بافت این شلوار رو شروع میکنیم. دوستان عزیز، برای بافت این شلوار پیشبندی من 62 تا دونه سر انداختم و به صورت کشباف 1:1 این رو بافتم. یعنی یک دونه اومدم، دونه حاشیه هستش، یک دونه از رو بافتم، یک دونه از زیر، یک دونه از رو، یک دونه از زیر تا انتها. و براتون الان سانت میزنم. ببینید 5.5 سانت من این کشباف رو بافتم. و بعد این قسمت دیگه کشباف نمیخوام ببافم، ساده بافی داریم. بعد من برای بغل شلوار میخوام یه حاشیه‌ای داشته باشم. 6 تا دونه رو جدا کردم. 23 تا دونه یعنی این سمت هستش الان، 6 تا دونه وسط و 23 تا دونه هم این سمت. از الان به بعد باید ساده بافی رو انجام بدیم و دونه هم باید این رج اضافه بکنیم. ببینید دوستان، برای اینکه این قسمت به این صورت در بیاد و من برای دوخت استفاده میکنم این برجستگی ها رو، ببینید نختون رو به این شکل بندازید که این برجستگی به وجود بیادش و دونه اول رو از میل خارج بکنید، نبافته، و بعد شروع کنید به زیاد کردن. الان 6 تا دونه ببافید، 1 از زیر ببافید، 2 3 4 5 6 تا دونه که بافتید باید زیاد بکنید. برای زیاد کردن میتونید از این روش استفاده بکنید، یعنی از این نخ وسط که بین 2 تا دونه هست استفاده بکنید، به این صورت بندازید و اون رو از زیر، ببینید یکم گشادش کنید و بعد از زیر ببافید. الان یک دونه اینجا اضافه شد. دوباره 6 تا دیگه ببافید از زیر، 1 2 3 4 5 6 تا دونه ببافید و بعد دوباره به همون شکل یک دونه اضافه کنید. البته به این شکل اضافه کنید و بعد اون رو از زیر ببافید به این صورت و بعد دوباره دونه ها رو از زیر ببافید. 6 تا، 2 تا شد، 3 4 5 6 و بعد یک دونه دیگه اضافه کنید به این صورت و بعد اینجا 1 2 3 4 5 تا دونه. خب الان چند تا دونه اضافه کردیم؟ این قسمت 23 تا بود، درسته؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 3 تا دونه اضافه کردیم. دونه آخر رو هم از همینجا به این شکل اضافه بکنید.
4 تا دونه این سمت اضافه کردم، 4 تا دونه بعد اون سمت اضافه کنم. به این 6 تا دونه وسط هم کاری ندارم. این دونه های وسط هم دوستان به شکل ساده بافته میشه، فقط برعکس این قسمت هستش. ببینید الان اینا رو من از زیر بافتم، این رج از رو می بافم، رج بعد از زیر. 2 تا 3 4 5 و 6 و بعد جدا کننده رو علامت گذار رو میذارم و بعد همین کارهایی که این سمت انجام دادم دونه اضافه کردم رو این سمت هم باید اضافه کنم. یه دونه ما این قسمت اضافه کرده بودیم، درسته؟ یک دونه الان من این سمت اضافه میکنم و از زیر میبافم و بعد 5 تا دونه بافته بودم، 2 تا 3 4 5 تا دونه این سمت بود و بعد دوباره دونه اضافه کرده بودم، بعد 6 تا دونه بافته بودم، 1 2 3 4 5 6 و یک دونه اضافه کرده بودم به این صورت و بعد دوباره 6 تا، 1 2 3 4 5 6 یک دونه اضافه کرده بودم و بعد این هم 6 تا دونه آخر، 2 3 4 5 و 6. خب این رج پس 4 تا دونه این سمت اضافه شد، 4 تا دونه این سمت اضافه شد. الان ما رجمون رو به شکل ساده بافی میبافیم. این رج رو من براتون میبافم. یه تعداد رج باید بافته بشه. ببینید این نخ رو به این سمت بذارید، بعد اینو باید از رو بافته شه و به همراه دونه هایی که اضافه کردیم از رو میبافیم. این 6 تا دونه وسط هم دوستان به شکل بافت ساده هستش، گفتم فقط برعکس سمت چپ و راست هستش. یعنی بافت ما کلا از ساده تشکیل شده، یک رج از زیر یک رج از رو. خب بعد الان علامت گذار رو میذارم اینجا. این 6 تا دونه رو هم ساده بافی میکنم. اون رج از رو بافته بودم، این رج از زیر بافته میشه. به این شکل و بعد دونه های بعدی هم ساده بافته میشه، این رج از رو. خب دوستان ببینید باید یه تعداد رجی ما ببافیم. من میبافم به شکل بافت ساده، دیگه زیاد کردن نداریم و بعد بهتون میگم که باید چه کار بکنید. خب الان من اینقدر ساده بافتم که الان براتون سانت میزنم. ببینید از این قسمت کلا 8 سانتی متر ساده بافتم. خب 8 سانتی متر ساده بافتم و بعد الان باید دونه اضافه بکنم، اما یک دونه مثلا این سمت باید اضافه بشه و یک دونه این سمت اضافه بشه. دونه اول رو در میارم به این شکل و اینجا من دونه رو اضافه میکنم که این حاشیه ما که برای دوخت هستش خراب نشه. ببینید دونه اول رو ببافید، به این شکل هم میشه دونه اضافه کرد. دونه اول رو ببافید و از همون دونه از این سمتش یک دونه دیگه ببافید، یعنی یک دونه رو تبدیل کنید به 2 تا به این صورت. اینطوری دیگه سوراخ هم نمیفته. ببینید و بعد بقیه بافت رو ادامه میدم به شکل بافت ساده. از زیر میبافم، این 6 تا دونه از رو بافته میشه، اینا از زیر و به این قسمت که رسیدم اینجا هم باید یک دونه اضافه کنم. خب الان رسیدم به این دونه آخر، اینجا هم باید یک دونه به همون روشی که گفتم دونه اضافه کنیم. ببینید این رو از زیر میبافم یک مرتبه ولی خارج نمی کنم، بعد از این سمتش دوباره یک دونه دیگه میبافم به این صورت
و بعد دونه آخر رو هم از زیر میبافم. الان یک دونه این سمت اضافه شد، یک دونه هم این سمت اضافه شد. دوباره یه چند رجی من میبافم، بهتون میگم که چند رج بافتم و باید دوباره دونه اضافه بشه. خب دوستان الان من انقدر بافتم، نگاه کنید از این قسمتی که دونه اضافه کردم از اینجا خب سانت میزنم، از این قسمت تقریبا 4 سانت و نیم هستش. 4 سانت و نیم که بافتم، بعد از این قسمتم کلا براتون سانت میزنم که چقدر شده. تقریبا شده 17 و نیم، 17 و نیم سانت شده. باید ما اینجا دوباره دونه اضافه بکنیم، این سمت و این سمت یک دونه مثل همین قسمتی که اضافه کردیم باید دونه اضافه بکنیم. خب دقیقا مثل همون قسمت که دونه اضافه کردیم اینجا هم دونه اضافه میکنیم. باید این قسمت، این دونه اول حاشیه رو در میاریم و بعد یک دونه اینجا اضافه میکنیم. یه دونه من میبافم به این شکل و بعد یک دونه هم از این سمتش میبافم به این صورت. الان یک دونه اینجا اضافه شد و بعد دونه ها رو به شکل ساده من میبافم. این قسمت رو از زیر میبافم، این قسمت رو از رو و به این دونه آخرم که رسیدم خب یک دونه مثل همین سمت که اضافه کردم اضافه میکنم. بعد الان این کاری که انجام دادید باید ما کلا 20 سانتی متر ببافیم برای این قسمت. ببینید باید 20 سانتی متر بشه، یعنی بعد من اینقدر دیگه ببافم. ببین دوتا پاچه های شلوار رو 20 سانتی متر به همین روش میبافید. بعد همون قسمت هایی که گفتم دونه اضافه بکنید اضافه میکنیم و بعد باید این دوتا قسمتی که بافتیم رو برای فاق شلوار دونه اضافه بکنیم که من میام بهتون میگم که چطوری باید وصل بکنیم و دونه اضافه بکنیم. خب دوستان الان من این دوتا تکه رو آماده کردم که هر کدوم 20 سانتی متر شده. خب این 20 سانتی متر هست و این یکی هم ببینید 20 سانتی متر شده و دقیقا مثل هم هستش و الان این 64 تا دونه داخل میل هست و اینجا هم 64 تا دونه داریم که همین مقدار کافی هستش. و الان من میخوام قسمت فاق شلوار رو براش دونه اضافه بکنم. خب من از اینجا شروع میکنم به بافت سادم رو ادامه میدم، میبافم تا به اینجا و بعد باید دونه اضافه بکنیم. این رو شروع میکنم به کلا بافت این شلوار پیشبندی ساده هستش. خب من این رو بدون هیچ تغییری میبافم تا به این قسمت برسم. خب الان من این رج رو بافتم، به انتها رسیدم. باید اینجا 5 تا دونه برای فاق شلوار اضافه کنیم که به این صورت میتونید اضافه کنید. دور شستتون 2 بار نخ رو بپیچید و بعد به این صورت این رو بکشید بیرون. این یک و سفتش کنید. یک، دو، دو، سه، چهار، پنج. خب 5 تا که سر انداختید این نخ رو هم من چیدم، یکم بلندتر گذاشتم که بعدا بتونم مخفی کنم این قسمت ها. و بعد حالا میام این قسمت رو میبافیم. خب شروع میکنیم به بافتن به همون شکل ساده. اینجا رو یه گره بزنم.
و بعد ادامه بافت رو ساده میبافم تا برسم به انتها. دوستان ببینید این قسمت که یکم فرو رفته شده، این اینطوری نمیمونه. در پایان کار من با یه رنگ دیگه میخوام این رو با استفاده از قلاب این رو میبافم و بافت برجسته بهمون میده. پس الان این رج رو به شکل همین ساده میبافم تا برسم به اینجا و اینجا هم باید 5 تا دونه اضافه بکنیم. خب الان رسیدیم به انتهای این کار و اینجا هم برای قسمت فاق شلوار دوباره برای قسمت پشتش باید 5 تا دونه اضافه کنیم. دوستان قبل از اینکه دونه ها رو اضافه کنیم من یه دونه از این علامت گذارها اینجا میذارم و بعد دونه اضافه میکنم. اون قسمت رو هم گذاشتم. 5 تا دونه هم به این شکل اضافه میکنم. 1 2 3 4 و 5 و بعد یه دونه دیگه از این علامت گذارها اینجا میذارم و بعد الان دیگه باید گرد بافی بکنیم. نگاه کنید این قسمت رو باید به اینجا وصل بکنیم و دیگه گرد بافی داریم. میل من یکم بلند هستش، میام اینو از این قسمت در میارم که بتونم ببافم و بعد داخل یه میل سیمی کوتاه‌تر اینو میندازم و میبافم. خب شروع میکنیم به بافت. ببینید وقتی که بافت ساده داریم، یک رج از زیر یک رج از رو، وقتی که میخوایم گرد بافی بکنیم دیگه باید همش از زیر بافته بشه. من الان میام اینو به این وصل میکنم و توی گرد بافی به این شکل هستش. الان شروع میکنم به از زیر بافتن و بعد وقتی که دارید گرد بافی میکنید باید پیچ دونه هامون رو باز بکنیم. ببینید به این صورت دونه ها میفته، باید پیچش رو به این صورت باز بکنیم، یعنی از این سمت ببافیم و پیچ دونه هامون باز که بشه دیگه شکل بافتمون تغییر نمیکنه. خب من این رو میبافم. تا برسم به این 6 تا دونه بغل شلوار که اونم ساده بافی هستش، ولی گفتم برعکس این قسمت هستش. توی گرد بافی دوستان ببینید این 6 تا دونه رو من بهش برسم. خب پس تمام این دونه ها توی گرد بافی باید از زیر بافته بشه و این 6 تا دونه چون که جهتش فرق داره با اینا باید توی گرد بافی ببینید برای اینکه این مدل بیفته همیشه این 6 تا رو از رو ببافید. فقط تغییرش همین هستش. خب پس این 6 تا توی گرد بافی از رو ببافید، بقیه دونه ها رو از زیر ببافید. بعد کار خاص دیگه نمیخواد انجام بدید. حتی این قسمت هم که دونه اضافه کردید کم کردن نداره. من میخوام این قسمت یکم گشادتر وایسه. بعد به خاطر همین این رو همینطور گرد بافی میبافیم تا 11 سانتی متر بشه. 11 سانتی متر که شد باید قسمت جیب رو براتون توضیح بدم. من الان این رو میبافم، هیچ کار خاصی انجام نمیدم. بعد برمیگردم و جیب رو براتون توضیح میدم. خب الان من این قسمت رو از فاق شروع کردم. وقتی که 5 تا دونه اضافه کردم شروع کردم به گرد بافی و ساده بافتن و 11 سانتی متر بافتم. ببینید از این قسمت تا فاق شلوار 11 سانتی متر هستش. خب بعد از اینکه 11 سانتی متر بافتیم باید قسمت جلوی شلوار رو جیب بذاریم. خب نگاه کنید الان این قسمت مثلا پشت شلوار اگر در نظر بگیریم من با یه علامت گذار این رو مشخص میکنم. ببینید اینجا 6 تا دونه بود برای بغل شلوار که 3 تاش برای این قسمت هستش، 3 تاش برای قسمت جلو هست، 3 تاش برای قسمت پشت. من اینو یک گیره سبز میزنم. بعد این سمت هم همینطور.
1 2 3 تا برای این سمت، 3 تا برای این سمت. یعنی قسمت جلو و پشت شلوار رو من مشخص کردم با این گیره ها. این گیره ها هم نیازی نیستش، فقط این گیره‌ای هستش که برای ابتدای رجمون هست، این رو نگه می‌داریم. خب پس این گیره‌ای هستش که من ابتدا شروع کردم به بافتن. خب الان من میگم که این قسمت پشت باشه و اون قسمت جلو باشه. پس باید این قسمت جیب رو من تقسیم بندیش رو بهتون بگم. خب من الان این رو میبافم به شکل ساده. خب ساده میبافم تا برسم به این گیره و برسم به قسمت جلوی شلوار. خب الان ما رسیدیم به این قسمت. ببینید این قسمت وسط، یعنی بغل شلوار که علامت گذاری کردم 6 تا دونه بود، 3 تا برای سمت پشت، 3 تا برای قسمت جلو بود. این سمت هم همینطور. الان اینجا قسمت جلوی شلوار هستش و من میخوام اینجا این وسط جیب برای شلوارم در نظر بگیرم. ببینید دونه هامون الان 69 تا دونه هستش. خب برای قسمت جیب من 5 تا دونه بیشتر از این قسمت ها میذارم. این قسمت رو 19 تا در نظر میگیرم. این سمت رو هم 19 تا دونه در نظر میگیرم و برای قسمت وسط که جیب میخوام ببافم 31 دونه در نظر میگیرم و اون رو فعلا جدا میکنم. به این شکل شروع میکنم به بافتن. خب اول این 19 تا دونه رو به همون شکلی که قبلا میبافتم شروع میکنم به بافتن. 2 تا، 3 تا، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19. خب 19 تا. بعد میام این 31 دونه که برای جیب شلوار هستش رو توی یک میل دیگه یا توی یه وسیله مثل این یا حتی با سوزن و نخ میتونید اون رو فعلا جدا بکنیم. 2 تا، 3 تا، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20، 21، 22، 23، 24، 25، 26، 27، 28، 29، 30، 31. این رو من داخل این میذارم و بعد آخر سری رو میبافیم. خب بعد الان من این کار رو انجام دادم برای اینکه نمیخوام که جیبم دوخت داشته باشه. بعد میام این 31 دونه رو خب از همین قسمت شروع میکنم به گرفتن. ببینید دوستان اینجا قشنگ مشخص هستش دونه هایی که باید بگیریم. من این یکم بیارم جلوتر. از همین جا دونه ها رو شروع میکنیم به گرفتن. از همینجا شروع میکنیم به گرفتن و از زیر میبافیم. یعنی باید الان دقیقا من 31 دونه ببافم. دو تا. ببینید از همین دونه شروع میکنم به گرفتن از همینجا. یعنی از پشت این دونه قشنگ مشخص هستش.
که داخل یه میل بذارید راحت تر میتونید دونه ها رو بگیرید. حالا داخل همین گذاشتم. به این شکل دوستان نگاه کنید، 31 دونه رو به همین ترتیب دونه های پشت اون رو میگیرید و با این نخ یه دونه میبافید. اینطوری این رو من میبافم. من این دونه ها رو از توی این در آوردم چون که با استفاده از این خیلی سخت میشد دونه گرفتن. خب شما هم همین کار رو بکنید، داخل یه میل سیمی این دونه های جیب رو بندازید و بعد دونه ها رو بگیرید. اینطوری خیلی آسون تر هستش. گفتم اینو بهتون بگم که شما هم از این روش استفاده بکنید. بعد این دونه ها وقتی که توی سیم باشن خیلی راحت میتونید از این پشت این دونه ها رو به همون روشی که گفتم بگیرید. خب الان من 31 دونه بافتم، دونه گرفتم. الان به این 31 دونه ای که روی این میل سیمی هستش جدا برای جیب گذاشتم فعلا کاری نداریم. خب به بافتمون همینطوری گرد بافی ادامه میدیم، کار خاصی نباید انجام بدیم. ببینید از این قسمت از فوق شلوار تا قسمتی که میخوام به حلقه آستین برسم باید 20 سانتی متر ببافیم. خب الان این قسمت که 11 سانتی متر بود، تقریبا یه 9 سانتی متر دیگه من میبافم و بعد بهتون میگم که حلقه آستین رو باید چه کار بکنیم. خب دوستان عزیز، الان من این قسمت رو بافتم. گفتم که باید از فوق شلوار تا این قسمتی که بالای جیب هست با هم 20 سانتی متر بشه. ببینید 20 سانتی متر که بافتم، الان باید قسمت حلقه آستین رو من درست کنم و ببافم. از اینجا به بعد این قسمت ها، این تیکه ها باید جدا بشه، یعنی تیکه پشت و قسمت جلو باید از هم دیگه جدا بشه. من الان این قسمت پشت رو داخل یه میل جداگونه میذارم و بعد این قسمت رو شروع میکنم به توضیح دادن و بافتن. خب الان من این دونه های قسمت پشت رو وارد یه میل دیگه کردم. البته از همین میل سیمی که بلند بود اینجا دونه های جیب رو گرفته بودم، از همون استفاده کردم و اون دونه ها رو هم داخل همین میل گذاشتم. الان فقط میخوام قسمت جلو رو ببافم و برای حلقه آستین. ببینید این نخمون اینجا بود دیگه، از همین استفاده میکنیم، شروع میکنیم به بافتن. این قسمت 8 دونه رو من میخوام کشباف داشته باشم و این قسمت هم 8 دونه کشباف داشته باشم برای حلقه آستین و کم کردن رو از همین جا شروع میکنیم. ابتدا برای اینکه کشباف داشته باشیم اولین دونه رو من میبافم اینجا. خب بعد دومین دونه از زیر میبافم. خب بکشم زیر و بعد رو، زیر، رو، زیر، رو، باز شد دونه رو و زیر. 8 دونه باید بافته باشم. 1 2 3 4 5 6 7 8. خب این 8 دونه کشباف. بعد باید اینجا 2 تا یکی بکنم. خب 2 تا یکی بکنم. برای اینکه این 2 تا یکی بکنم ببینید از این سمت 2 تا یکی بکنید که جهتش درست در بیاد. به این شکل در میاد. ببینید خب پس یه 2 تا یکی کردیم. یادتون باشه که کم کردن همیشه از سمت زیر هستش دیگه. اینجا الان گرد بافی نداریم، یه رج از زیر یه رج از رو هست سادمون. و بعد اینها رو من میبافم. من این دونه ها رو میبافم تا برسم به این 10 تا دونه آخر. خب الان رسیدیم به این 10 تا دونه آخر که 8 تاش برای کشباف هستش و 2 تاش هم برای اینکه 2 تا یکی بکنیم هست. خب چون که قبلا گرد بافی کرده بودیم این دونه ها به این شکل هستش. باید اینا رو اول پیچش رو باز بکنید. خب و بعد این 2 تا رو به همین شکل 2 تا یکی بعد بکنید. خب بعد این 8 تا رو هم باید به شکل بافت کشباف ببافیم که قرینه این سمت میشه دیگه. الان باید این از زیر بافته بشه، این از رو، زیر، رو، زیر، رو، زیر و دونه آخر رو هم از رو.
به این شکل در میاد. خب بعد رج بعد که رج از رو هستش رو ما همینطور به شکل بافت رو بدون اینکه کاری انجام بدیم میبافیم. فقط برای اینکه این قسمت یه حاشیه صاف داشته باشیم این دونه آخر رو نبافته وارد میل بکنید به این شکل. ببینید نخ رو بیارید رو، این دونه رو نبافته وارد میل بکنید و بعد رجی که میخوایم ببافیم به این شکل اون رو از زیر میبافیم و بعد کشبافمون رو ادامه میدیم. رو، زیر، رو، زیر، رو، 1 2 3 4 5 6 7 اینم 8. خب این 8 کشباف رو بافتم به این شکل و بعد بقیه بافتمون بافت رو هستش. در قسمتی که میخوایم رو ببافیم هیچ کاری انجام نمیدیم، همه دونه ها رو از رو میبافیم تا برسیم به این قسمتی که بافت کشباف داریم. خب الان رسیدیم به بافت کشبافمون. بافت کشباف رو ادامه میدیم. رو، زیر، رو، زیر، رو، زیر، رو و دونه آخر رو نبافته وارد میل میکنیم. حالا رج زیر که رسیدیم دوباره مثل رج اول کم کردن داریم. کشبافمون رو میبافیم. دونه اول رو اول میبافم از زیر که دونه بودش که اون رج نبافته بودیم. میبافم و بعد بافت کشبافم رو ادامه میدم. زیر، رو، زیر، رو، زیر، رو و زیر. این 8 دونه 2 4 6 8 دونه و الان باید اینجا کم کردن داریم. خب باید این دوتا رو از به این شکل ببینید به این شکل باید کم بکنیم و بعد بقیه بافت رو از زیر میبافیم. بقیه بافت رو از زیر میبافم من تا برسم به این قسمت. خب الان رسیدیم به این 10 دونه که 8 تاش کشباف هستش و این دوتا رو باید یکی کنیم. اولین رج که من کم کردن رو بهتون توضیح دادم چون که بافتمون قبلش گرد بافی بود من به اون روش کور کردم، ولی الان ببینید این قسمت رو 8 رو که بافت کشباف بافتید این دوتا رو باید به شکل ساده کور بکنید. خب دوتا یکی بکنید و بعد دوتا یکی بکنید و بعد این قسمت که رسیدید ببینید 2 4 6 این 8 دونه که کشباف هست و این دوتا رو میخواید کور بکنید. برای اینکه بافتتون خراب نشه و قشنگ بیفته این دوتا رو باید از میل خارج بکنید و دونه ها رو جابجا بکنید. قشنگ مشخص میشه که این ببینید به این صورت دوتا یکی بشه بهتر هستش. این اینطوری میره بالا ببینید. خب پس از این به بعد باید کم کردنمون به این شکل باشه و بعد بافت کشبافمون رو ادامه میدیم و دونه آخر نبافته از میل خارج میشه به این شکل. خب میل خارج میشه و رج بعد بافته میشه دیگه. الان تا آخر یعنی تا یه چند تا رجی باید این رو به این شکل ببافیم. رج های رو دیگه کاری نباید بکنیم. رج رو از رو ببافید. رج زیر که رسیدید به همین روشی که الان تو این رج نشون دادم دوتا یکی بکنید. کشبافا رو ببافید و فقط قسمت زیر حواستون باشه قسمت زیر هستش که دوتا یکی داریم سمت چپ و سمت راست کشبافامون. بعد حالا یه چند رجی من میبافم و بهتون میگم که دونه هام چقدر کم شده و چند رج و چند سانتی متر بافتم اون رو براتون توضیح میدم. خب ببینید دوستان الان من این قسمت رو انقدر بافتم. وقتی که شروع کردیم برای حلقه آستین 69 تا دونه داشتیم درسته. قسمت های زیر رج های زیر قرار شدش که یک دونه از این سمت و یک دونه از این سمت ما کور بکنیم. من الان انقدر کور کردم و الان 37 تا دونه روی میل هستش.
وقتی که به 37 تا دونه رسید دیگه کافی هستش کور کردن، نباید کور بکنیم. یعنی 32 دفعه ما کور کردیم، همین این قسمت و این قسمت رو با هم. الان وقتی که دونه ها رسید به 37 تا دیگه کور کردن رو انجام نمیدیم. ولی خب این الان کم هستش برای حلقه آستین. باید یه مقدار دیگه، یه تعداد رج دیگه ببافیم اینجا و بعد من بهتون میگم که باید چه کار بکنیم. الان من این قسمت رو ببینید، از قسمتی که بهتون گفتم که دیگه نباید کور بکنید سانت میزنم. تقریبا 4 سانتی متر شده و تا این قسمتی هم که کشباف رو شروع کردیم 13 سانتی متر شده. خب وقتی که 13 سانتی متر شد دیگه نمیخواد ساده بافی کنید، فقط باید کشباف بافید و بعد یه چند رشک که کشباف بافتیم باید 2 تا جادکمه بزنیم. کشباف رو که به همین صورت میبافیم. اینجا 8 تا دونه هست برای کشباف. 1 2 3 4 5 6 7 8. خب این همون 8 تا کشباف و از اینجا هم دوباره کشبافمون رو باید درست بکنیم. خب اینجا زیر هست، این رو باید از رو ببافیم. زیر رو زیر رو، این رو تا انتها به همین شکل یک دونه از زیر یک دونه از رو میبافیم تا برسیم به اون 8 تا دونه آخر که اونها هم کشباف هستش. زیر رو زیر رو زیر رو زیر رو و به این صورت دیگه باید کشباف ببافیم. 4 رشک کشباف رو بافتیم، باید 2 تا جادکمه بزنیم. دونه نبافته. خب الان من 4 تا رشک کشباف میبافم و بعد جادکمه رو توضیح میدم. خب من 4 رشک کشبافم رو بافتم و الان میخوام یک دونه این سمت یک دونه این سمت جادکمه بزنم. خب الان برای جادکمه زدن 6 تا دونه کشبافم رو 6 تا دونه کشباف اول میبافم. 1 2 3 4 5 6. خب 6 تا دونه کشباف رو که بافتم یک ژوته میزنم و بعد ببینید میخوام این دوتا رو یکی بکنم. خب برای اینکه دونه هام خراب نشه جهتش رو باید عوض بکنم. یعنی زیر و با رو رو جاشو برعکس میکنم. ببینید به این صورت. برعکس میکنم و بعد این دوتا رو با هم یکی میکنم به این شکل. به این شکل که انجام دادم ببینید بافتمون ترکیبش به هم نخورد. خب و بعد کشبافم رو ادامه میدم و باید اون سمت هم یه دونه جادکمه بزنیم. کشباف رو میبافم. الان 6 تا 1 2 3 4 5 6. این 6 تا همین 6 تایی که اینور گذاشتیم درسته. بعد اینجا باید یه ژوته بزنم و دوتا هم یکی بکنم. خب الان این یه دونه رو من میبافم. اینجا نیازی نیستش که بخوایم جهتش رو تغییر بدیم چون درست هستش. ببینید وقتی که کور میکنم ترکیب بافتم به هم نمیخوره. خب بعد یک ژوته اینجا میزنم و ادامه بافت کشبافم رو انجام میدم. دونه آخرم نبافته روی میل میذارم و بعد دیگه کار خاص دیگه نداریم جز این که 4 رج دیگه باید کشباف ببافم و بعد دیگه باید کور بکنیم. این قسمت جلو تموم میشه. حالا من برای کور کردن بافت کشباف رو میام و براتون توضیح میدم. خب من کشباف رو بافتم. ببینید جادکمه هامون به این شکل در اومده. یکی این سمت یکی هم این سمت. الان باید بافت کشباف رو کور بکنیم.
برای کور کردن بافت کشباف ببینید دونه اول رو در بیارید. خب بعد دونه دوم رو نگاه بکنید، از زیر هستش. وقتی که دونمون از زیر بود نخ رو به این صورت ببینید، به این شکل یه ژوته بزنید و دونه بعدی رو که از زیر هستش از زیر ببافید. وقتی که این رو بافتید این دونه رو از زیر ژوته به این شکل در بیارید و بعد از زیر دونه اول بعد اون رو یکم سفت کنید. خب دونه بعدی دونه رو هستش. وقتی دونتون از رو بود به این شکل ژوته بزنید. ببینید به این شکل ژوته بزنید و دونه رو ببافید و بعد دونه‌ای که بافتید رو از زیر ژوته در بیارید و بعد اون رو از زیر دونه اول خارج کنید تا انتها به همین شکل هستش. الان دوباره دونمون از زیر هستش، به این شکل یه دونه ژوته میزنم، دونه زیر رو میبافم و بعد دونه بافته شده رو از زیر ژوته خارج میکنم و بعد از زیر دونه اول. دونه بعدی از رو هست، به این شکل یک ژوته میزنم، دونه رو از رو میبافم و بعد همین کار رو تا انتها باید تکرار بکنید. دونه بعدی زیر هست، به این شکل، بعد این رو خارج میکنم، به این شکل در میادش. تا انتها به همین روش دونه رو کور میکنم و این قسمت به پایان میرسه. خب الان قسمت پشت لباس رو دقیقا مثل قسمت جلو خب من نخ اینجا اضافه کردم و بافتم، یعنی هیچ تغییری ندادم. بعد بافتم رسیدم به کشباف رو هم به اندازه جلو بافتم. الان میخوام این سمت و این سمت بندای لباس رو ببافم که روش دکمه بدوزم که از این طرف که جا دکمه داره به این صورت بسته بشه. خب بعد باید به این صورت عمل بکنیم. این 8 دونه کشباف این سمت و 8 دونه کشباف این سمت رو باید ادامه بدیم و این وسط کور بشه. خب ابتدا این کار رو انجام میدیم. 1 2 3 4 5 6 7 8. خب این 8 رو برای اینکه بند رو ببافم نگه میدارم. 2 4 6 8. بعد این قسمت رو کور میکنم تا برسم به این 8 دونه این سمت. خب به هر روشی که البته به هر روش که نه، به همین روشی که این قسمت رو کور کردم اینجا رو من کور میکنم تا برسم به این 8 دونه. خب الان من این قسمت 8 رو که بافتم و بعد این قسمت رو به همون روشی که توضیح دادم برای بافت کشباف کور کردم و الان ببینید روی این میلم باید 8 باشه. 1 2 3 4 5 6 7 8. الان این 8 دونه رو باید به صورت بافت کشباف یه چند رجی ببافیم، یه چند سانتی متری ببافیم که من این رو میبافم. فکر کنم یه 16 17 سانتی متر که ببافیم کافی هستش. ببینید اینجا زیر رو زیر رو زیر رو زیر و دونه آخر رو نبافته. این رو به همین صورت میبافیم. یه 17 سانتی متر که ببافیم کافی هستش و بعد کورش میکنیم و بعد این قسمت رو نخ اضافه میکنیم. این قسمت رو هم بافت کشباف هستش، این هم 17 سانتی متر میبافیم و کور میکنیم و من بعد توضیح میدم که قسمت جیب رو باید چجوری ببافیم. خب من بندای شوا پیشبندی رو تمومش کردم، کور کردم و الان میخوام این قسمت جیب رو توضیح بدم، ببافم. ببینید من میخوام برای قسمت جیب خب به این شکل یعنی میخوام ببافم. مدل این قسمت کنار شلوار رو نگاه کنید که البته اینو هنوز توضیح ندادم براتون، این رو توضیح میدم. بعد به همین دلیل نگاه بکنید این دو تا از این قسمت رو میخوام مثل اینجا ببافم، یعنی دونه هم از
به شکل بافت ساده هستش، ولی این قسمت رو از رو می بافم. خب بعد 5 تا دونه وسط رو هم میخوام به همین شکل ببافم، به این شکل ببافم که الان یه نخ اضافه میکنم، از این سمت شروع میکنم به بافت. خب اینجا قسمت رو هستش. خب این 2 تا دونه رو پس از زیر می بافم الان. خب 2 تا دونه از زیر می بافم و بقیه دونه ها، یعنی کلا 13 تا دونه هستش، 2 تاشو از زیر بافتم، بعد 11 تاشو اینجا از رو ببافم. اینجا هم بافت ساده داریم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. خب پس این 13 تا دونه 2 تای اولش رو از زیر بافتم، بعد 11 تا رو از رو بافتم. الان این 5 تا دونه رو هم باید از زیر ببافیم، 1 2 3 4 5 و بعد 11 تا دونه از رو، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و این 2 تا دونه آخر رو هم از زیر می بافم بهش. خب دیگه الان بافتمون دیگه ساده بافی هستش و کار خاصی نداره. اینجا الان باید از رو ببافیم این 2 تا دونه اول که نبافته در میاد و بعد این 11 تا از زیر هست. این رو می بافم و بعد این 5 تا دونه از رو و بعد اینا از زیر. یعنی نگاه بکنید بافتمون ساده بافی هستش، ولی ساده بافی این قسمت وسط و 2 تای این قسمت ساده بافیش برعکس اینجا هستش. مثلا اینجا الان از رو بافتم، اینجا رو از زیر می بافم. رج بعد میشه برعکس، یعنی مدل خاصی نیستش، ساده هستش و من این قسمت ها رو به خاطر این مدلی بافتم که میخوام این طرح رو روش پیاده کنم. خب این 2 تا دونه رو هم از رو می بافیم. خب این رو به همین شکلی که توضیح دادم یه چند رجی من می بافم، بعد سانت می گیرم، بهتون میگم که چقدر بافتم. خب ببینید من جیب رو به همون صورتی که براتون توضیح دادم بافتم و یه 2-3 سانتی الان سانت میزنم کشباف بافتم، آخرش رو 3 سانتی متر کشباف بافتم و کل جیبم رو اندازه میزنم 12 سانتی متر هستش و بعد که 12 سانتی متر رو بافتم اون قسمت رو کور کردم و الان میخوام بهتون توضیح بدم که این قسمت رو چجوری باید درست بکنیم با استفاده از قلاب، که من یه مقدار از این سمت رو درست کردم و الان براتون تو قسمت جیب توضیح میدم که به چه شکل هستش. ببینید دوستان این قسمت رو پشت نگاه بکنید که به شکل بافته گندمی هستش. خب باید ما اینا رو طوری بدوزیم که از هر شیاری که این قسمت ها هست اینجا، خب اگر مثلا میخواید که به شکل خیلی ساده تر این رو بدوزید یعنی ببافید، میاید ببینید این حاشیه‌ای که این قسمت هست، این حاشیه ها رو باید داخلش ما زنجیره بزنیم از اون سمت. برای که اشتباه نکنید این حاشیه رو من با سوزن، خب با همون رنگی که میخوام استفاده بکنم یه دوخت میزنم که از اون سمت قشنگ مشخص باشه. البته خیلی نیازی هم نیست به این کار، ولی برای کسایی که تازه کار رو شروع کردن این رو میزنم که یه وقت دونه ها رو
قاطی نکنن دوستان. به این شکل این به عنوان یه نشونه هست که میتونید این رو استفاده بکنید. خب به این شکل الان مثلا این قسمت رو بهتون نشون میدم. ببینید دوستان، الان مثلا من اینو رو درست کردم، این قسمت نخا رو ببینید از این شیارا پیداست. خب الان من براتون یه قسمت رو میبافم، این قسمتی رو که نشونه زدم. میخوام از این رنگ استفاده کنم. خب با استفاده از قلاب، خب قبل از اینکه بخوایم اینا رو به هم وصل بکنیم، ببینید این نخ رو که میخواید استفاده بکنید این زیر بندازید و بعد شروع میکنیم از این شیارا یه دونه در میارم. این رو اول نگه دارید با دستتون و بعد از اولین شیار این رو وارد کنید. ببینید از این قسمت این رو وارد بکنید و بعد نخ رو بکشید بیرون. به این شکل نخ رو بکشید بیرون و بعد الان این نخ رو دیگه نمیخواد نگه دارید و من اینجوری یکم مرتب کنم. الان این نخی که از کانوا اومده رو ببینید به این شکل دور انگشتتون بپیچید و بعد وارد شیار بعدی بشید. این قسمت ببینید از این پشتم بهتون نشون میدم و بعد این رو یه دونه اینطوری بپیچید و در بیارید بیرون. من این رو یکم سفتش کنم. در بیارید بیرون و از این قسمت این رو بکشید بیرون به این شکل و بعد سفتش کنید. به همین ترتیب دوباره وارد شیار بعدی بشید. کلا بافتی که این مدلی بافتم به خاطر اینه که مشخص بشه اصلا این شیارا. بعد این رو وارد این قسمت میکنید. ببینید دوباره یه دونه میپیچید دور این در میارید به این شکل و بعد این رو دوباره از زیر این به این صورت در میارید و بعد سفتش میکنید. همینطوری تا انتها باید به این شکل ببافید. حتی میتونید اینم نمیخواد دور انگشتتون بپیچید، آزاد بذارید این مدلی بگیرید و بعد وارد شیار بعدی میشید. ببینید اشتباه یه وقتی نزنید اینجا. بعد یه دونه دوباره در میارید و بعد این رو به این صورت دوباره وارد شیار بعدی میشید. ببینید قشنگ مشخص هستش، علامت هم که زدیم بهتر معلومه. این رو دوباره به این صورت در میارم، از زیر این میکشم بیرون، سفتش میکنم. دوباره از شیار بعدی فقط حواستون باشه که اشتباه نزنید. چند تا دونه رو من براتون میبافم. ببینید حواستون باشه نختون باز نشه. نخم باز شد، دوباره اینو میزنم.
به همین ترتیب تا انتها باید این کار رو انجام بدید. خب بعد دوباره قسمت بعدی رو ببینید دقیقا میایید کنار این میزنید. از این پشتم بهتون نشون میدم. ببینید شیار این قسمت یعنی کنار هم هستش. خب اینو کنار این شروع میکنید به زدن، بعد 2 تا هم این قسمت میزنید. بعد دیگه اینم سلیقه‌ای هستش دیگه، میتونید یه فاصله اینجا بدید، یه فاصله اینجا بدید، 2 تا هم این وسط ببافید. البته این 2 تایی که این وسط میخواید ببافید رو بهتر هستش که با رنگ خود این ست بکنید، خب که نمای بیشتری بهتون بده. این قسمت رو هم ببینید من به این صورت میخوام ببافم. 2 تا به این شکل اینطوری کنار هم زدم، 2 تا هم باید اینجا بزنم، بعد یه فاصله میخوام بدم این قسمت و این 3 تا رو هم این قسمت 3 تا با رنگ خود شلوار پیشبندی میخوام این قسمت رو درست بکنم که اینجا 6 تا دونه هستش، به خاطر همین وسطش رو من 3 تایی میزنم، اینجا 5 تا دونه هستش. و بعد که این کار رو انجام دادیم باید این قسمت ها رو وصل بکنم، یعنی اینطوری میخوام وصل بکنم و با استفاده از همین قلاب اینجا رو میخوام یه دوخت به این صورت بزنم، یه دوختم به این صورت. خب دوستان الان قسمت جیب به این شکل در اومده. ببینید 2 تا از این رنگ، 2 تا از رنگ خود شلوار و 2 تا هم از همین رنگ. نگاه کنید 2 4 6 تا من اینجا به این صورت درست کردم. بعد نخهای اضافی رو هم این پشت با استفاده از سوزن مخفی کردم و انتهاش رو چیدم. بعد این سمت رو نگاه کنید من با استفاده از همین قلاب این سمت رو مثل همین قسمت درست کردم، اما با استفاده از سوزن هم میتونید این رو بدوزید. حالا من این سمت رو با استفاده از سوزن بهتون آموزش میدم. نگاه بکنید از همین قسمتی که من اینجا 2 تا از رو بود دیگه، درسته؟ این دونه حاشیه و 1 دونه هم اینجا. ما باید دوختمون رو اینجا بزنیم. ببینید سوزن رو از ابتدای کار که اینجا هستش وارد میکنم به این صورت و بعد این سمت یکم نخم رو آزاد میذارم، یکم نخ رو آزاد میذارم و بعد شروع میکنم به دوختن. نخ رو به این شکل در بیارید، ببینید اینو اینطوری بگیرید دستتون، نخ رو به این شکل در بیارید و از همین جایی که ابتدا سوزن رو فرو کردید، خب بعد یک مقدار خیلی کم اینطوری بیاید بیرون، بعد این رو سفت بکنید و بعد دوباره همین کار رو تکرار بکنید. از همین قسمت از بغلش، ببینید داخل نزنید، اینو از این بغلش یه بست میزنم و دوباره همون مقداری که این قسمت بود سوزن رو در میارم و بعد دوباره این رو میکشم. ببینید به این شکل سوزن رو از کنار این در میارم تا انتها. به همین شکل میتونید بدوزید یا اگه براتون راحته با استفاده از قلاب با همون روش قبلی هم میتونید انجام بدید. خب به این شکل در میاد. من این رو تا انتها میدوزم. دوستان من الان جیب رو به همین صورتی که براتون توضیح دادم دوختم و بعد 2 تا دکمه برای این قسمت دوختم و این قسمت وسط و فوق شلوار رو هم دوختم. این قسمت ها رو کامل کردم به همون روشی که براتون توضیح دادم. ببینید به این شکل در اومده و الان اندازه ها رو بهتون میگم. خب
ببینید اگر بخوایم از قسمت که بند رو گذاشتیم، از قسمتی که بند رو گذاشتیم تا کشباف شلوار 61 سانتی متر شده. ببینید از این قسمت ها تقریبا شده 61 سانتی متر و این قسمت ها رو هم که بهتون قبلا گفته بودم، این قسمت الان اگر از اینجا اندازه بگیرم تقریبا 21 سانتی متر هستش. بعد از فاصله فاق تا جیب رو درست کردم 11 سانتی متر هستش و کل جیب 11 سانتی متر هست و از قسمتی که برای این قسمت کشباف رو بافتم تا فاق شلوار تقریبا 34.5 سانتی متر شده و بعد چیز خاص دیگه ای نمیمونه. امیدوارم که شما هم این بافت رو ببافید، لذت ببرید دوستان. بعد این شلوار پیشبندی برای سن 1 تا 1.5 سال مناسب شده که اگر شما بخواید برای سن مثلا 2 سال تا 2.5 سال ببافید، ببینید همین مقدار سر بندازید. فقط این قسمت پاچه های شلوار رو اینجا مثلا 20 سانتی متر هستش، شما تا 24 سانتی متر هم میتونید این رو ببافید. بعد پهنای کار اندازه هستش، این قسمت ها رو هم چند سانتی متر ببافید اضافه تر. همینطور حتی میتونید اگر بچه مثلا بچه خودتون هستش میتونید اندازه گیری بکنید و طبق اندازه هایی که مثلا گرفتید که دقیق تر در میاد. من این اندازه ها رو اندازه های بازاری هستش، طبق لباس های بازاری براتون میبافم و توضیح میدم. خب دوستان اگر این بافت رو دوست داشتید کانال من رو سابسکرایب کنید، عضو کانالم بشید تا آموزش های بعدی رو از دست ندید که اونها هم لباس کودک هستش. شما در این کانال لباس های کودک رو به روش ساده یاد میگیرید. دوستان لایک و کامنت یادتون نره. نظری پیشنهادی داشتید، انتقادی حتی داشتید، برام تو کامنت ها بنویسید. مثل همیشه براتون آرزوی سلامتی میکنم. در هر جای دنیا که هستید سلامت باشید. خداحافظ.